از اون تفسیر ها امامچه ها برافراش در آسمان ها ستون که چشم است از دیدن آن زبون. باز اینجا ترجمه عرض کردم دقیق نیست. پس از آن بیاراست عرش عظیم، خداوند یکتا، خدای حکیم. به تسخیر آورد خورشید و ماه، بود هر یکی را مداری و راه. نظام جهانی است یک سر درست، بنایش بود محکم و نیست سست. نشانهای حق را سریس و عیان، به تفصیل فرموده یزدان بیان. به تفصیل بیان نموده، ولیکن هیچ کدوم از این تفصیل ها نه امامت درش هست، نه اسمت درش هست، نه هیچ کدوم از عقاید گمراه مدعیان تشیع در قرآن هست، مگر با زور تحریف و با سنبه تزویر. بلکه این مذهب ضاله مثل خوره افتاده به جان اسلام به نام اسلام، و هر شری که در اسلام شروع شده از رحم شوم ولایت آمده بیرون. نشانهای حق را سریس و عیان، به تفصیل فرموده یزدان بیان. از حیض و نفاس حرف میزنه، از احکام فرعی و کلی حرف میزنه، از اصول عقاید مفصل حرف میزنه. اون موقع از امامت چرا حرف نمیزنه؟ برای که دروغی بیش نیست. و تازه نه که حرف نزده، بلکه باش میجنگه. سراسر قرآن جنگ با شرکه، جنگ با غلوه، جنگ با امام تراشی است، جنگ با عیسی پرستی است، جنگ با پیر پرستی است. از همون کلمه لا که شروع میکنه، لا اله الا الله تا و الناس، محور قرآن جنگ با امامت و شرک و غلو و افراط و تفریطه. نشانهای حق را سلیس و عیان، به تفصیل فرموده یزدان بیان. که شاید به دیدار پروردگار، بگردید مؤمن به روز شمار. مؤمنان خدا را خواهند دید. قرآن میگه به ملاقات خدا میرید. از عذاب کافران یکیش اینه که خداوند با شما ملاقات نمیکنه. شیعه میگه نه، خدا دیده نمیشه، نه در این دنیا نه در اون دنیا دیدنی نیست. چرا؟ معبودی رو میپرستی که نمیبینیدش اصلا؟ چرا دیدنی نیست؟ خدا میگه شما ملاقات من میایید. لیکن این جهان قوانینش فرق میکنه، اون جهان قوانینش فرق میکنه. اون جهان مثل قانون اسباب مسببات این جهان نیست. الله الذي رفع السماوات بغیر عمد ترونها. خدایی که آسمان ها را بدون ستون هایی که ببینید برافراشته. این کلمه در طول تاریخ چه بسا که معانی متعددی داشته باشه. چرا حضرت علی علیه السلام میفرماد که آیاتی در قرآن هست که گذشته زمان اونها را تفسیر میکنه، مردم میفهمنشون، نه قابل فهم نیست، حجی مجی لا کرجی نیست که امامت انگشتری ازش درست کنن، امام زمان رو خودکشمیشی ازش درست کنن. لیکن تعویلش و تفسیرش و تحققش با گذشته زمان مشخص میشه. ولذا قرآن در نسبت به هر زمانی چیزای تازه داره. الله الذي رفع السماوات بغیر عمد ترونها. خدایی که آسمان ها را بدون ستون هایی که ببینید برافراشته. ثم استوى على العرش. سپس بر عرش پرداخته یا مسلط شده. عرش چیه؟ میم توجیه. آیا جهان هستیه؟ اقوال متعدد در این مورد هست، یک اختلافات عمیق طویل و عریض در این مورد هست. و خورشید و ماه را مسخر کرده. کل یجری لاجل مسمى، که هر یک تا مدتی نام برده شده، تا اجل معینی جریان دارند. یدبر الامر،
این امر را تدبیر می کند. مدبر امر خداونده. یفصل الآیات، آیه ها را به تفصیل بیان میکنه. این آیات رو تفصیل میده، بیان میکنه، شرح میده. همه اینها برای چیه؟ برای شمای انسان. لعلکم بلقاء ربکم توقنون، باشد که شما به ملاقات پروردگارتون یقین کنید. ملاقات یعنی چی؟ یعنی دیدن، ملاقات کردن. نه آقا، قرآن 7 بطن داره، بطن اندر بطنش کردن که بطن خودشون رو سیر کنن. آیه سابق فرمود که تلك آیات الكتاب والذی انزل الیک من ربک الحق. این آیات کتابی است و اون چه برات نازل شده محمد این حقه. یعنی میدونی این کتاب از جانب کیه؟ از طرف کیه؟ گاهی شما میگید که این دستور از کجا آمده؟ مثلا شما در ارتش باشید، در سربازی باشید، این دستور از بالا سریت باشه، از یه رئیس پاسگاه باشه، یه تأثیری داره. اگر از رئیس ارتش باشه یه تأثیر دیگری داره. آیا میدونی این کتاب از طرف کیه؟ این کتاب که دادنش به امام حپروتی به نام امام زمان که امام کوران و کرانه، یا به قول علامه برقی امام گاوان و خرانه، بلا تشبیه گاو و خر. البته گاو و خر نتونستن چنین با اسلام بازی کنند که روحانیت مده تشیع این چنین اسلام رو ایران کرده. میدونید این کتاب از طرف کیه؟ از طرف کسی است که آسمان ها رو بدون ستون برافراشته. بدون ستونی که شما ببینید چنین قدرتی داره. اون موقع ابو عج و ابو صالح و امام زمان و امام قرآن کرام میتونه اونو برداره با خودش ببره تو چاه پنهانش کنه؟ خب این کتاب از جانب خدایی است که آسمان ها را برافراشته، کهکشان ها، این کائنات به این عظمت را بدون ستون هایی که شما ببینید. اینجا دو تا معنی میتونه داشته باشه. یعنی خداوند آسمان ها و زمین رو با قدرت خودش نگه داشته، شما هم میبینید، ای بشر شما اینا رو میبینید. یا اینکه آسمان ها و زمین رو بدون ستون هایی که شما ببینید نگه داشته. یعنی چه بسا که ستون باشه و چه بسا که این ستون ها نیروی جاذبه بین سیاره ها و کواکب باشه. یک قطعه دست شماست، مثلا رهاش کنی میفته، هر چیزی به طرف قوه جاذبه زمین جذب میشه و ارتباط اشیا در زمین، همه اشیایی که هست به زمین مرتبطه، این از نعمتهای خداونده. امن جعل الارض قرارا، کیست که این زمین رو مستقر قرار داده؟ شیعه میگه امام. هر جا امام جای خدا نشونده. چرا خود امام که همچه کاری نبوده که؟ آقا نبوده چیه؟ پیران میپرند، مریدان پیران نمیپرند، مریدان میپرانند. اینا امام ها رو باد کردن، اینقدر جای خدا نشوندنشون. خدا و بیچاره هرگز چه حرفی نزدن، هرگز با این شرکیات می جنگیدن، عمرشون در جنگ با این شرکیات گذراندن. لیکن دشمن دوست نما را نتوان کرده علاج. شاخه را مرغ چه داند که قفس خواهد شد؟ چو دزدی با چراغ آید گزیده تر برد کالا. این چراغ امامت برای دزدی، چراغ ولایت برای دزدی دین و دنیاست. امن جعل الارض قرارا، این آیه از آیات خداونده، دلالت بر عظمتش میکنه. دیشب بعضی از مثال ها رو ذکر کردم. شما فرض کنید که ما یه سیاره فضایی سوار بشیم، بریم بین مثال
بين ما هو مهتاب، بین زمین و مهتاب به نقطه‌ای میرسید که شما نقطه جاذبیت وجود نداره، هر چیزی بدون وزن میشه. اینو نگه میدارید همینجور سر جا خودش وایستاده. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نصلي